داستان شاهان. گیومرت یا کیومرث نخستین انسان و نخستین پادشاه شاهنامه سرآغاز پادشاهان پیشدادی است که 30 سال فرمانروایی کرد. کیومرث مردمی رو که گروه زندگی می‌کردن گرد هم آورد و 2 شهر به نامهای استخر و دماوند و ساخت. پادشاه نیکی بود تا جایی که جانوران انسانها از گوشه و کنار ایران زمین به طرف کیومرث اومدن و در کنارش زندگی کردن. کیومرث به مردم یاد داد چگونه از پوست جانوران برای خودشون جامه بسازن. نشان کیومرث و یارانش هم پوشیدن جامه‌هایی از پوست پلنگ بود. سخنگوی دهقان چه گوید نخست، که نام بزرگی به گیتی که جست. که بودان که دیهیم بر سر نهاد، ندارد کسان روزگاران به یاد. چنین گفت کاین تخت و کلاه، گیومرث آورد و او بود شاه. کیومرث از دار دنیا یک پسر داشت به نام سیامک که حتی دمی تاب دوریش رو نداشت. این عشق میان پدر و پسر زبان زده همه بود، ولی اهریمن ناپاک به این عشق بسیار رشک می برد و از اینکه کیومرث روز به روز بیشتر به آیین یزدان می پرداخت خیلی خشمگین بود. برای همین اهریمن یک شب که روبروی غارش بر لب صخره نشسته بود بسیار اندیشید و نقشه‌ای کشید تا فرزند خودش رو به تخت پادشاهی بنشونه. فرزندش که دیوی سیاه غول پیکر و گرگ مانند بود رو به جنگ سیامک فرستاد. سیامک در جنگی خونین که با فرزند اهریمن داشت کشته شد. دد و مرغ و نخجیر گشت گروه، برفتند ویل کنان سوی کوه. برفتند با سوگواری و درد، ز درگاه آن شاه برخاست گرد. کیومرث سالها سوگوار پسر از دست رفتش بود تا اون که سروش ایزدی پیغامی برای کیومرث فرستاد که سپاهی گردآوری کنه و به فرمان یزدان اون دیو رو از میون برداره. سیامک پسری داشت به نام هوشنگ که کیومرث اونو بسیار دوست داشت. گرانمایه را نام هوشنگ بود، تو گفتی همه هوش و فرهنگ بود. به نزد نیا یادگار پدر، نیا پرورید مرو را به ببر. کیومرث نوش رو به جنگ جادوان فرستاد و این بار این هوشنگ بود که پیروز شد. هنگامی که روزگار کیومرث به سر اومد نوش رو به تخت پادشاهی نشوند و هوشنگ دومین پادشاه پیشدادی شد. روزی هوشنگ شاه برای شکار به کوهستان رفت که ناگهان مار سیاه بزرگی سر راهش دید. سنگ بزرگی به طرف مار انداخت، ولی سنگ به مار نخورد و با سنگ دیگری برخورد کرد و از جرقه به وجود اومده بوته کنار سنگ آتش گرفت. با کشف آتش به وسیله هوشنگ ایرانیان تونستن آهن رو ذوب کنن. هوشنگ هم 40 سال با شادکامی زندگی کرد. ببخشید و گسترد و خورد و سپرد، برفت و جز از نام نیکو نبرد. پس از هوشنگ فرزندش طهمورث به تخت نشست و سومین پادشاه پیشدادی شد. طهمورث جنگ‌های بسیاری با دیوها کرد و تونست اونها را آرام کنه و دیوها سر بندگی فرود آوردند و پیمان کردند که خواندن و نوشتن رو به مردم آموزش بدن. پس از طهمورث جمشید پسرش به تخت شاهی نشست. دوره پادشاهی جمشید دوره آبادانی و فراوانی بود. جمشید نخستین کسی بود که از آهن ابزار جنگی
مانند سپر و زره و جوشن و کلاهخود ساخت. جامعه رو به 4 بخش طبقه بندی کرد. کاتوزیان و پارسایان رو به کوه فرستاد تا کار دین کنند و دانش بیاورند و شماری رو به کار سپاه و جنگ گمارد. به گروهی دیگر دستور داد کشاورزی کنند و گروه آخر هم دست ورزان بودند. پس از 50 سال به دیوها دستور داد تا خاک و با آب گل کنند، خشت بزنند و دیوار بکشند. مردم در رفاه زندگی می کردند. شکوه و نیروی جمشید آنقدر زیاد شد که خودپسندی و غرور بر او چیره شد. او فرمان داد تختی از زر و گوهر براش بسازند و به دیوها دستور داد تا تخت و به روی شانه هاشون بذارن و اون رو در آسمان به پرواز در بیارن. هنگامی که جمشید از آسمان با تخت فرود اومد، مردم به پاش زر و گوهر ریختند و اون روز رو روز نو یا نوروز نام گذاشتند. چون این جشن فرخ از آن روزگار، بمانده از آن خسروان یادگار. از آن نوروز 300 سال گذشت و یزدان بیماری و تنگ دستی رو از مردم ایران و پادشاهی جمشید برداشت. ولی غرور جمشید به جایی رسید که خودش رو از همه چیز و همه کس بالاتر میدید، تا جایی که خودش رو از یزدان هم فراتر میدونست. هنر در جهان از من آمد پدید، چون من نام بر تخت شاهی ندید. خور و خواب و آرامتان از من است، همان کوشش و کامتان از من است. بزرگی و دیهیم شاهی مراست، که گوید که جز من کسی پادشاه است. سالها گذشت و جمشید از یزدان بریده بود. خودش رو جهان آفرین میخوند. در این زمان همه سپاهیان ازش روگردان شدند و همه چیز به هم ریخته شد. به یزدان هر آن کس که شد ناسپاس، بر او اندر آید ز هر سو هراس. روز به روز جمشید مغرورتر میشد، تا اینکه به تیر روزی دچار شد و یزدان به جمشید خشم گرفت و لرزش سهمگینی به دلش افتاد. ولی دیگر دیر شده بود. جمشید خون گریه می کرد، ولی فر ایزدی از او دورتر می شد، تا اینکه کار جمشید به تلخی و نیستی رسید. فر یا فره ایزدی فروغیه که از سوی یزدان به دل هر کس بتابه برتری پیدا میکنه و از پرتوی این فروغ شایسته پادشاهی میشه و کامیابی هم نشینش میشه. در همین هنگام در سوی دیگر دنیا مرداس در سرزمین تازیان فرمانروایی میکرد و پسری به نام ضحاک داشت. ضحاک با نیرنگ اهریمن پدرش رو کشت و به تخت شاهی نشست. سپس اهریمن در ردای یک آشپز وارد دربارش شد و بوسه بر شانه های ضحاک زد. از جای بوسه ها 2 مار رشد کردند و اون ضحاک ماردوش نام گرفت. مارها امان ضحاک رو بریده بودند و تنها هنگامی آرام می گرفتند که از مغز سر انسان خورشتی برایشون فراهم بشه. این شد که در شهر هر روز دژخیم‌های ضحاک جوانان رو می گرفتند و شبانه اونها رو به آشپزخانه ضحاک می بردند تا خوراک مارهای دوش شاه رو فراهم کنند. در ایران مردم دست به قیام زدند و حکومت جمشید لحظه به لحظه به سوی نابودی می رفت. ضحاک از این رخداد باخبر شد، با لشکرش به سوی ایران تاخت و مردم ستم دیده ایرانم
از همه جا بی خبر برای رهایی از ستم جمشید به ضحاک پیوستند. جمشید تاج و تخت رو رها کرد و پا به فرار گذاشت و ضحاک نه تنها تاج و تخت رو گرفت بلکه خواهران جمشید یعنی شهرناز و ارنواز رو هم به همسری خودش درآورد. پس از اندی جاسوس‌های ضحاک در نزدیکی دریای چین جمشید رو پیدا کردند و ضحاک فرمان داد تا جمشید پادشاه پیشدادی رو پس از 700 سال زندگی با اره به 2 نیم کنند تا این پایانی بر زندگی و پادشاهی جمشید باشه. به ارش سراسر به 2 نیم کرد، جهان را از او پاک بی بیم کرد. از او بیش بر تخت شاهی که بود، بر آن رنج بردن چه آمدش سود. ضحاک 1000 سال فرمانروایی کرد و در این زمان آیین فرزانگی و نیکی نابود شد. سر تا سر ایران رو ستم و سیاهی فرا گرفت. جوانها شبانه به وسیله سربازان دستگیر می شدند و از مغزشون خوراک برای مارهای ضحاک می پختند. در این میون هم 2 مرد نیکخو به نامهای ارمایل و گرمایل بران شدند تا مردم رو یاری کنند. پس به 1000 سختی خودشون رو به دربار ضحاک رسوندن و سرپرست آشپزخانه شدن و هر شب از 2 جوانی که با دست و پای بسته به آشپزخانه آورده می شدن یکی رو به ناچار می کشتن و اون یکی رو آزاد می کردند و به کوه می فرستادند و به جای مغز سرش از مغز گوسفند در خورش استفاده می کردند. روزگار ایران زمین به سختی میگذشت تا اینکه ضحاک شبی خوابی دید 3 مرد وارد ایوان شاهی شدند و یکی از اونها که جوانتر بود با گرز گاوسری در دست به سر ضحاک کوبید. ضحاک رو دست و پا بسته به کوه دماوند برد و به بند کشید. ضحاک آشفته خوابدانها رو فرا خوند و جویای تعبیر خواب شد. یکی از موبدان به نام زیرک بهش گفت که تعبیر این خواب کودکیه به نام فریدون که هنوز به دنیا نیامده، ولی تو گاو اون کودک رو که مانند دایه‌ای براش میمونه میکشی و اون با گرزی گاوسر به سراغ تو میاد. پس از اون روز ضحاک همه جا را به دنبال فریدون گشت تا پیش از بزرگسالی اون رو از میان ببره. آبتین پدر فریدون که به دست ضحاک کشته شده بود از نژاد طهمورث دیوبند بود. فرانک مادر فریدون از ترس اینکه ضحاک فریدون رو به چنگ بیاره اون رو به گاو افسانه‌ای به نام پرمایه یا برمایه سپرد. فریدون در کوهسار به سن 16 سالگی رسید و هنگامی که از مادر نام و نشان پدر و گذشتش رو پرسید برون شد که به جنگ ضحاک بره. در سوی دیگه مرد آهنگری با داد و فریاد به ایوان ضحاک اومد و آخرین پسرش رو که به چنگ دژخیمان ضحاک بود باز خواست تا اون رو از مرگ نجات بده. یکی بی زبان مرد آهنگرم، ز شاه آتش آید همی بر سرم. اگر 7 کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و سختیت از بهر ماست. زبان ضحاک از شنیدن سخنان کاوه بند اومد، چرا که همه پسران کاوه به جز این پسر رو سر بریده بودند. پس فرمان داد تا پسر کاوه رو آزاد کنند و پس از اون به کاوه رو کرد و خواست تا کاوه آهنگر بر نوشته‌ای به دادگری ضحاک گواهی بده. کاوه اما رو به درباریان کرد و گفت: آی بزرگان، شما از بهر یزدان بریدید، شما به همراه شاهتون همه روانه دوزخ میشین.
من بر این نوشته گواهی نمیدم و ای ضحاک از خشم تو هم باکی ندارم. سپس از جا بلند شد و پیمان نامه رو پاره کرد و به همراه پسرش از ایوان شاه بیرون رفت. کاوه آهنگر به میدان شهر رفت و چرم آهنگریش رو که به کمر داشت باز کرد و بر سر نیزه زد و از مردم خواست تا برای رویارویی با ضحاک بهش بپیوندند. کاوه نیزه به دست پیش میرفت و مردم به دنبالش حرکت میکردند و پی فریدون میگشتند. انقدر جستجو کردند تا از شهر به دشت و کوه رسیدند و در پایان فریدون رو پیدا کردند. از اون روز هر گروه از مردم به اون چرم پاره کاوه چیزی افزودند، از دیبای رومی گرفته تا زر و گوهر و نشانه ماه و نامش رو درفش کاویانی گذاشتند. فروهشت از او زرد و سرخ و بنفش، همی خواندش کاویانی درفش. فریدون وقتی که از خیزش مردم آگاه شد به کاوه آهنگر پیوست و یواش یواش مردم هم به اونا پیوستند و با لشکری بزرگ به جنگ ضحاک تازی رفتند. پس این چنین شد که ضحاک هم با گرز گاوسر فریدون به خاک افتاد، ولی به دستور یزدان فریدون اون رو نکشت و در دماوند کوه ضحاک رو به بند کشید. بیاورد ضحاک را چون نوند، به کوه دماوند کردش به بند. پس این چنین پس از 1000 سال بیداد و ستم، ضحاک ماردوش هم کارش به خواری و نیستی رسید. بیا تا جهان را به بد نسپریم، به کوشش همه دست نیکی بریم. نباشد همین نیک و بد پایدار، همان به که نیکی بود یادگار. فریدون فرخ فرشته نبود، ز مشک و ز عنبر سرشته نبود. به داد و دهش یافتان نیکویی، تو داد و دهش کن فریدون تویی.